میخوام عوض کردن باتری رو بهتون یاد بدم که خیلی راحت هست عوض کردنش، ولی فقط یه ذره دقت میخواد و باید حواستون جمع بکنی که اتصالی و اینجور چیزا پیش نیاد وسط کار. خب کاری که ما اول انجام میدیم این هستش که باید این قطبای منفی و مثبت رو پیچاش رو وا بکنیم یا در واقع سرباتری ها رو پیچش رو باز کنیم. بعضی از ماشین‌های مدرن هستن امروزی‌ها، یعنی یه ذره چیزاش فرق میکنه، ببینه یه ذره کامل‌تره چیز مثبتش و شما باید بگردیم ببینید که مثلا الان این پیچ رو با اینو دوتا رو ما باید باز کنیم، به اینا ما دیگه کار نداریم اون کیتش. این هم همینطور. وقتی هم که اینو وا میشه آچار رو وقتی که داریم اینو باز میکنین سعی کنید آچارتون فلزه، این آچارتون به بدنه تماس پیدا نکنه، جرقه میزنه، ممکن خیلی چیزاتون هم بزنه بسوزونه اینو، ولی وقتی که وا میکنین هیچ اتفاقی نمیفته، اصلا مهم نیستش، منفی و چیز خاصی نداره. و دومین نکته هم این هستش که کد رادیوتون هم باید داشته باشین. یه کدی هستش وقتی این باتری رو باز میکنین میبرین دوباره سر جاش، یه کد ازتون میپرسه برای کامپیوترش و رادیوش. اگه اون نباشه یا بعضی وقتا مشکل پیدا میشه، حالا یا روشن نمیشه یا چشمک میزنه و اینا رو باید داشته باشه. خب کاری که من میخوام بکنم اول اینه که اینا رو باید جدا کنم، این بستا رو باز بکنم، باتری رو بکشم بیرون و باتری نو رو بذارم سر جاش. من از قبل باتری رو سفارش دادم و برای من الان اومده. اینو من بازش کردم، اینا چیزی هستش که ضربه بهش نکنه، اینم خود باتری هستش. باتریتون سعی کنین حتما اورجینالش باشه، یعنی که تقریبا چیزاش میزون باشه. اگه خارج کشور باشین که پلاک ماشین رو بزنین تو سایت اگه میخواین آنلاین بخرین و قشنگ مدلش همون مشخصات و دقیقا عین خودش رو براتون میذارم میارن. منم چیز کردم اینو گرفتم و خود اورجینال اصلشه. اول میریم اونو باز میکنیم بعد میام سر وقت این. من قطب منفی رو وا کردم، کلش پلاستیک کشیدم که یه موقع اتفاقی نخوره دستم. اینم باز کردم و سرپوچش رو گذاشتم که جای اتصال نکنه که چیزی بشه. این وقتی که از این جدا باشه من دیگه مهم نیستش. حالا این دوتا بست رو پیچ این ور با پیچ این ور رو باز میکنیم. ببینید تا اینجا چقدر راحت بود، هنوز به 5 دقیقه هم نکشیده. خب من بستش رو باز کردم به این شکل من گذاشتم کنار. این سر مثبت همیشه از این بر بترسین، سر مثبت رو من یه سلفون کشیدم، نایلون کشیدم. حالا کاری که میکنم اینو قشنگ اینجا میارم بیرون و چیزی پوشی میخواد. دستگیرشه قشنگ اینو قالبی بیاریمش بیرون به همین راحتی. همون شده رفت. این از باتری یه ذره سنگینه، چپش نکنین، خیلی مواظب باشین ضربه هم بهش نخوره. بعضیاش که آب اسید هست ممکنه ترک بخوره و اسیدش بریزه، خیلی خطرناکه. خب این از اینجا. حالا اون باتری جدید رو میاریم میذاریمش همونجا و پیچا رو میبندیم و تموم شد رفت. تو یه ذره همینم ترتمیزش بکنیم. خب این باتری جدیدمون هست، این سر باتری هستش مثبت که توی پلاستیک اینو گذاشتن که به جای نخوره اتصالی بکنه. هم که پارت نامبرش و اصل اوریجینالش هست. اینا مشخصاتشون نوشته اینجا 40 آمپره، مارکش ورتا هست، ورتا باتری آلمانیه. اینو بوش تقریبا توی یه رده هستن و این هم که چیزای خاص تو خودش. این باتری خشک هست و اینو میذاریمش سر جای اون یکی. خب من اینو گذاشتم جاش، دستگیرش هم میبندم عشان ببینین که فیت قالب بشه. یه نکته هم در نظر بگیریم وقتی که میخواین باتری بخرین اندازه هاشو حتما رعایت بکنین که به ماشینتون بخوره. بعضیاش بزرگتره جا نمیشه، برای همین میگم اورجینال باشه بهتره. دست به این قطب و ایناش هیچی نمیزنین. اول بستا رو بعد صفر بکنین، باتری رو سر جاش محکم میکنیم، بعد اینو منفی رو میبندیم، بعدش همینو در میاریم، مثبت رو میکنیم سر جاش، بعد هم میریم بقیه مراحل که بهتون یاد میدم. خب بریم. خب من اینو بستم سر جاش، کاملا محکم شد. خیلی هم نباید محکم بکنیم که اون تو ضربه اینا بخوره بدنش بشکنه. خب حالا کاری که میکنیم اینو در میاریم، اینو میکنیم سر جاش، پیچش رو میبندیم، بعد اون یکی رو
باتری ما تموم شد، ما بستیم گذاشتیم سر جاش و به این شکل. حالا میریم سراغ آخرین بخشش. بعضی از سرباطری البته اینجوری چیز شده نمیتونم من انجامش بدم، یه برس سیمی قبل اینکه ببندیم چیز میکنیم، سولفات شده است. اگه اینجوری میشه سرباطریتون، توی یه دونه بطری نوشابه کوچیک از این نیم لیتری ها سر وسط ببرین مثل لیوان بشه، یه قاشق مربا خوری جوش شیرین بریزین با آب جوش، اینو بکنینش اون تو، تمام این سولفات ها رو میخوره، پاک میشه. بعد خشک کنین و ببندین سر جاش. یکم که نداره، اینو من یه ذره برس میکشم تا تمیز بشه. خب حالا تست میکنیم ببینیم که روشن میشه یا نه. تمام. چراغ چک باتری هم که روشن نمون، یعنی باتری سالمه و هیچ مشکلی هم نداره. یه دور دیگه. عالی. خب اما مرحله آخر، این اسپری گریس مس هستش یا کوپر. اینو ما برای این استفاده میکنیم، میزنیم سر باتری ها که اکسید نشه. یه چیز خیلی جالب و خوبی هم هستش. بهترین گزینه برای جلوگیری از اکسید شدن سر باتری اینه. حتما تمیزش کنین، خشکش کنین، بعد اینو روش بزنین. خب و تموم. به همین راحتی باتریمون عوض کردیم. 20 پوندم ندادیم مکانیک. خب آخرین تست. اون چراغ چک باتری اونجاست. عالی. 2-3 دقیقه هم میذارم همینجوری درجا کار کنه، یه ذره شارژ کنه واسه اطمینان، البته لازم نیست. و دیگه خاموش میکنم و میریم پی کارمون دیگه. و همین راحتی باتری ماشین عوض کردیم و کلی هم صرفه جویی توی کارمون شد، بودجه‌مون شد. اینجا برای اینکه این چیز مکانیکی خیلی گرون هست، بهتره که آدم خودش اینا رو یاد بگیره انجام بده. آخرین قسمت تنظیم همون کدمون هستش و چون ما باتری رو کامل در آوردیم، ساعت اینو باید تنظیم بکنیم. بعدش کد رادیو رو از ما میپرسی یا کد همون دزدگیرش و اینا رو. اگه ماشینتون اینا رو داره بعد این کدش رو وارد بکنید. کدش هم اینجا هستش تو خود کارتی که بهتون میدن، رو خود ماشین هست، این کدش هستش. اینو باید اینجا وارد کنیم و تموم. الان ساعت 4 هستش. خب 4:21 میزنیم 22. بعدش که رادیو رو میخواین روشن کنین ازتون کد میپرسه، میگه که کدتو وارد بکن. با همین شماره‌ای که اینجا هستش ما کدو باید وارد کنیم. تمام. هم دزدگیرش فعال شد، هم رادیوش کار افتاد، ساعتش هم که تنظیم شد دیگه. به همین راحتی.